تیتر اول امشب: 100 روز مانده تا انتخابات حساس ریاست جمهوری آمریکا. ترامپ یا بایدن کدام شانس بیشتری دارد؟ نظرسنجی ها بایدن را پیشتاز نشان می‌دهند. در زیر ذره‌بین اما خواهیم دید که چرا 4 سال پیش نظرسنجی ها غلط از آب درآمدند. و موضع دو نامزد دموکرات و جمهوری‌خواه در قبال ایران چیست؟ به تیتر اول ویژه انتخابات ریاست جمهوری آمریکا خوش آمدید. سلام بر شما. دونالد ترامپ و جو بایدن دو نامزد اصلی در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا شانه به شانه هم در رقابتند. نظرسنجی‌ها فعلا بایدن رو با فاصله کم پیشتاز نشون میدن. 100 روز، فقط 100 روز دیگر تا انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا باقی است. بر اساس میانگین داده‌های آماری از نظرسنجی‌های مختلف تا اینجای کار دونالد ترامپ نامزد جمهوری خواهان 41.5% آرا را به دست آورده و جو بایدن نامزد دموکرات‌ها 49.4%. حدود 9% هم یا هنوز رأی به احزاب مختلف رأی میدن یا هنوز تصمیم نگرفتن. اما این همه ماجرا نیست. 100 روز مانده به انتخابات ریاست جمهوری سال 2016 هم نتایج نظرسنجی‌ها نشان میداد که هیلاری کلینتون با 47% در برابر 42% آرای ترامپ جلوتر از اوست. اما اگر تاریخ انتخابات آمریکا چیزی به ما آموخته باشد این است که هیچ چیز تا لحظه آخر قطعی نیست. در طول نیم ساعت آینده گروهی از زبده‌ترین کارشناسان خبرنگاران فارسی زبان به ما کمک خواهند کرد تا تصویری روشن‌تر از انتخابات پیشروی آمریکا به دست بیاریم. پیش از همه اما بریم سراغ خبرنگار خودمون نیوشا سارمی در واشنگتن دی سی تا به ما بگه که در این روزهای پر التهاب پیش از انتخابات در آمریکا وضعیت روی زمین چطوره. فرداد شاید بشه گفت یکی از پر التهاب ترین 100 روز باقی مانده به انتخابات در دوره‌های گذشته باشه، از جمله اعتراضاتی که هفته‌ها پیش با کشته شدن جورج فلوید شهروند سیاه‌پوست آمریکایی شروع شد همچنان در برخی از شهرها ادامه داره. در آستین تگزاس دیروز 1 نفر کشته شد، در خیابان‌های پورتلند هنوز تنش ادامه داره و اعتراضات در سیاتل هم همچنان هست. اما مهمترین مسئله به گواه نظرسنجی‌ها الان برای آمریکایی‌ها مسئله کرونا هم هستش. بیش از 4,300,000 نفر در آمریکا مبتلا شدن به کرونا، بیش از حدود 150,000 نفر جان باختن. اوضاع در برخی ایالت‌ها بحرانیه و شمار افرادی که بستری میشن در این ایالت‌هایی که شرایط بحرانی دارن در سر کرونا رو به افزایشه و میدونیم که مسئله اقتصاد و اشتغال هم الان گره خورده با کرونا. اقتصادی که پیش از شیوع اون در اوج شکوفایی خودش بود و آمار بیکاری هم پایین بود، الان در سایه کرونا مشکلات اقتصادی و اعتراضات 100 روز نفسگیر رقابت انتخاباتی دو کاندیدا قراره که شروع بشه. نیوشا همونطور که به درستی گفتی این 100 روز بسیار حیاتی هست. روزهایی هستش که تبلیغات تلویزیونی بیش از گذشته میشه، کارزارها تصمیمات عمده میگیرن. الان استراتژی عمده‌ای که در دو حزب اصلی دموکرات و جمهوری‌خواه میشدید چیا هستن؟ فرداد به نظر میرسه جو بایدن نامزد بلا منازع حزب دموکرات ها بیشتر سعی داره این انتخابات رو به یک همه پرسی علیه دونالد ترامپ تبدیل کنه، به این منظور که نه فقط کسانی که او و حزب دموکرات رو تایید میکنن بلکه کسانی که میخوان به دونالد ترامپ نبگن هم به او رأی بدن. به خاطر همین بیشتر تاکید داره روی تقابل با دونالد ترامپ و نشون دادن مشکلات آمریکا و انتقاد به عملکرد او. در این حال دونالد ترامپ خودش رو بیش از هر وقت دیگری با تاکید رئیس جمهور نظم و قانون میدونه. اعتراضاتی که وجود داره رو اغلب الان خارج از قانون و خلاف قانون مداری میدونه و معتقده که دموکرات ها اگر روی کار بیان ترویج بی‌نظمی و بیقانونی خواهند کرد. در عین حال میبینیم که در مسئله کرونا دونالد ترامپ بعد از اینکه نظرسنجی ها نشون میده که نارضایتی وجود داره از عملکرد خودش رو تغییر داده، از جمله ماسک زده، اون رو ترویج کرده،
کنوانسیون بزرگ دموکرات‌ها رو لغو کرده، استراتژی رو در مورد بازگشایی مدارس تغییر داده و به نظر میرسه که در این زمینه هم به نظرسنجی‌ها چشم داشته و سعی کرده که اون رو در نظر بگیره. ممنونم از تو نیوشا سارمی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. در مورد نظرسنجی‌ها در ادامه برنامه مفصل‌تر حرف خواهیم زد، اما اول می‌خوام این تصاویر زنده رو بهتون نشون بدم از آلاباما، جایی که مراسم تدفین جان لوئیس، یکی از نمایندگان مجلس ایالات متحده آمریکا، در حال برگزاری هست. آقای لوئیس تقریباً 9 روز پیش در 17 ژوئیه در آمریکا درگذشت. او چهره شناخته شده بود هم در مجلس نمایندگان و هم در بین فعالان حقوق مدنی. آقای لوئیس رئیس کمیته هماهنگی دانشجویان علیه خشونت و یکی از رهبران موسوم به بزرگ شش بود که در مارس 1963 تظاهرات تاریخی مارتین لوتر کینگ رو در واشنگتن دی سی سازماندهی کردند. تصاویر زنده رو می‌دیدید از آلاباما، احتمالاً مونتگومری، جایی که پیکر او به خاک سپرده خواهد شد. همونطور که در ابتدای برنامه هم گفتیم، هرچند جو بایدن فعلا در نظرسنجی‌ها پیشتاز است، اما 4 سال پیش در چنین روزهایی هیلاری کلینتون هم پیشتاز بود. امشب در زیر ذره می‌بینیم که چه شد که 4 سال پیش نظرسنجی‌ها نتوانستند پیروزی ترامپ را پیش بینی کنند. نظرسنجی‌های قبل از انتخابات تو آمریکا معمولاً دقیقاً یکی دوتا هم نیستند. رسانه‌ها و نهادهای متفاوتی نظرسنجی‌های مختلفی منتشر می‌کنند با روش‌های علمی و درصد خطای پایین. پس در انتخابات 2016 آمریکا چه شد که بیشتر نظرسنجی‌ها که هیلاری کلینتون رو پیشتاز می‌دونستن غلط از آب در اومدن؟ اول از همه باید بگم اینطور نبود که نظرسنجی‌ها کلاً همه چیز رو غلط درآورده باشند. مشکل سر چند ایالت کلیدی و بعضی رفتارهای رای دهنده‌ها بود که در مدل‌های مؤسسات نظرسنجی به درستی لحاظ نشده بودند. این نقشه ایالات متحده آمریکاست. 50 ایالت و منطقه کلمبیا یا واشنگتن دی سی. اینها در انتخابات ریاست جمهوری نقش مستقیم دارند. آمریکا البته مناطق دیگری هم مثل پورتوریکو و جزایر ویرجین داره که هرچند بخشی از آمریکان ولی در انتخابات ریاست جمهوری نقش ندارن. حالا ببینیم چرا. این نکته مهم و جالبی در انتخابات ریاست جمهوری آمریکاست. رئیس جمهوری آمریکا در واقع نه با رأی اکثریت مردم که با رأی اکثریت ایالت‌ها انتخاب میشه و واشنگتن دی سی. سیستم این رأیگیری غیر مستقیم خودش یه زیر ذره‌بین دیگه میخواد، ولی به زبان ساده اگه بخوام بگم تقریباً همه ایالت‌ها به جز مین و نبراسکا اگر نصف به اضافه یک رأی به یک نامزد برسه، همه رأی‌های اون ایالت به اون نامزد پیروز میرسه. هر ایالتی یه تعداد رأی مشخص داره معروف به مجمع گزینندگان. مثلا فلوریدا 29 رأی داره و اگر کسی 50% رأی‌ها رو به اضافه یک به دست بیاره، کل این 29 رأی از آن اون میشه. بنابراین ممکنه کسی رأی اکثریت مردم آمریکا رو نبره ولی رئیس جمهوری آمریکا بشه، مثل اتفاقی که برای آقای ترامپ افتاد. Right now, a historic moment. We can now project the winner of the presidential race. CNN projects Donald Trump wins the presidency. حالا ببینیم نظرسنجی‌ها کجای کار اشتباه کردن. چند تئوری مختلف وجود داره. بذارید مهمترین هاشو ببینیم. شماره 1، تمایل اونهایی که در نظرسنجی شرکت نمی‌کنن. بعضی‌ها به خصوص کسانی که تحصیلات پایینتری دارن، گوشه‌گیرن یا در فعالیت‌های مدنی شرکت نمی‌کنن، در نظرسنجی‌ها هم کمتر شرکت می‌کنن ولی ممکنه رأی بدن. این به خصوص موقعی مهم میشه که مشارکت این افراد به هر دلیلی بالا بره، در واقع بخشی از اکثریت خاموش. شماره 2، در انتخابات 2016 گروهی بودند که به رأی دهندگان خجل معروف شدند، کسانی که به دلایل مختلف در جمع نمیخواستن بگن که میخوان به ترامپ رأی بدن و ممکن بود در جمع دوستان و نظرسنجی‌ها روشون نشه که بگن طرفدار ترامپن، ولی پای صندوق رفتن و بهش رأی هم دادن. شماره 3، کسانی که در نظرسنجی‌ها شرکت کردن و گفتن رأی میدن ولی به دلایلی پای صندوق نرفتن و رأی ندادن. مثلا ممکنه شما طرفدار یک نامزدی باشین ولی گمان کنید که ایالتتون حتما بهش رأی میده و به همین دلیل روز آخر بیخیال رأی دادن بشید. اینها همون کسانی بودن که ممکنه نتیجه نظرسنجی‌ها رو در سال 2016 مختل کرده باشن.
توی انتخابات سراسری ممکنه مثلا 50 یا 55% مردم رأی بدن، ولی پای تلفن ممکنه 70-80% مردم بگن که رأی میدن. شاید چون اون روز واقعا میخواستن رأی بدن یا چون رأی دادن توی دموکراسی مهمه، برای همین بهتون میگن رأی میدیم. واقعیت اینه که ترامپ و کلینتون هر دو برای خیلی از آمریکایی‌ها چهره‌های چندان محبوبی نبودن و شاید خیلی از رای دهنده‌ها به کسی رای دادن که فکر می‌کردن ایرادات کمتری داره. برای همین اتفاقاتی مثل تحقیقات FBI روی خانم کلینتون چند روز مونده به انتخابات ممکنه به شکستش کمک کرده باشه. Well, among male voters, she did well among women, not as well as she had hoped to. ترامپ بین رای دهندگان مرد خوب عمل کرد، کلینتون بین زنان، هرچند نه به اندازه‌ای که انتظار داشت. ترامپ بین طبقه کارگر و با تحصیلات پایین و بین طبقه متوسط هم خوب عمل کرد، کسانی که از وضعیت اقتصادی ناراضی بودند. نقطه کلیدی خواست مردم برای تغییر بود. Donald Trump on the Republican side, Bernie Sanders on the همونطور که شنیدید خیلی از سفیدپوستان طبقه متوسط و همینطور کارگران مناطق میانی آمریکا که خانم کلینتون روشون حساب باز کرده بود به ترامپ رای دادن. ایالت‌های مثل فلوریدا، آیووا، کارولینای شمالی، پنسیلوانیا، ویسکانسین و میشیگان همه امیدهای دموکرات‌ها بودن ولی از آن ترامپ شدن. و توی بعضی از همین ایالت‌ها بود که سیستم انتخاب رئیس جمهور آمریکا که ازش حرف زدیم حسابی پیش‌بینی‌ها رو سخت کرد. گفتیم که در عمده ایالت‌ها حتی اگر یک رای بیشتر از رقیب بیاری همه آرای نماینده‌های اون ایالت رو مال خودت می‌کنی. خب خانم کلینتون 3 ایالت مهم میشیگان، ویسکانسین و پنسیلوانیا رو فقط با 80,000 رای به آقای ترامپ واگذار کرد. یعنی رای جمعیتی نزدیک به یک استادیوم فوتبال به تنهایی 46 رای در الکترال کالج رو از کلینتون کم و به ترامپ اضافه کرد. اینجور تغییرات حسابی پیشبینی نتیجه انتخابات رو دشوار می‌کنه. خیلی از نظرسنجی‌ها نتیجه رأی مستقیم مردم رو درست پیش‌بینی کردند، ولی همونطوری که دیدین رأی مستقیم مردم و برنده انتخابات ریاست جمهوری در آمریکا الزاماً یکی نیستن. ایالت‌های مردد در انتخابات آمریکا بسیار مهمن. چیزی که کارزارهای ترامپ و بایدن خوب میدونن میتونه سرنوشتشون رو تعیین کنه. درسته که شاید نظرسنجی‌ها همیشه 100% درست نباشن، ولی از خواسته‌ها و گرایش‌های رای دهندگان به ما اطلاعات با ارزشی میدن. امید معماریان، روزنامه‌نگار از نیویورک، با مساق معماری. نمیدونم اگر بخش زیر ذره‌بین رو دیدید یا نه، در انتهاش اشاره کردیم که ایالت‌های مردد نقشی کلیدی بازی می‌کنن همیشه در انتخابات آمریکا. الان نظرسنجی‌ها اون ایالت‌های کلیدی رو چطور دارن ترسیم می‌کنن؟ یه نکته که شما فرمودین این هست که در سال 2016 خانم کلینتون مثلا پیش بینی میشد که در ایالت‌های مثل میشیگان و ویسکانسین و پنسیلوانیا مثلا برنده بشن، ولی نشدن و به هر حال انتخابات برگشت. مثلا این هست که در سال 2016 فاصله خانم کلینتون با آقای ترامپ خیلی کم بود. یعنی مثلا در نظرسنجی‌ها 2-3%، 4% نشون میداد که فاصله زیادی نبود و در حوزه قسمت خطای مثلا نظرسنجی قرار داشت. ولی در حال حاضر در ایالت‌های مثل میشیگان، ویسکانسین، پنسیلوانیا ما می‌بینیم که آقای بایدن بین مثلا 6 تا 9% از آقای ترامپ بالاتر هست. در این ایالت‌ها در نظر بگیریم این وضعیت آقای بایدن نسبت به خانم کلینتون در سال 2016 خیلی بهتره، حتی نسبت به آقای اوباما در سال 2008 و 2012 هم بهتر هستش. در یک نظرسنجی که روزنامه نیویورک تایمز و دانشگاه سینا انجام دادن ماه گذشته و تکرار کردن چند هفته پیش، گفتن که در بسیاری از این ایالت‌ها که شما اسمش رو بردین بین 6 تا 11% آقای بایدن از آقای ترامپ جلوتر هست. همونطور که شما چندین بار به درستی اشاره کردین 100 روز مونده به انتخابات آمریکا و این عددها بسیار بالا پایین میشه و با هر خبری ممکنه که این عددها عوض بشه و بنابراین اگه الان عددها خیلی قوی هست برای آقای بایدن به این معنی نیست که آقای ترامپ شانسش از دست داده. با اتفاقات مختلف ممکنه که این عددها کاملا عوض بشه و همونطور که شما اشاره کردید به دلایل مختلفی که افراد ممکنه که در انتخابات شرکت نکنن یا مثلا رأیشون رو درست نگن یا اینجور چیزا ممکنه که این عددات تکون بخوره. ولی الان که جایی که ایستادیم داریم صحبت کنیم 100 روز قبل از انتخابات، آقای بایدن در ایالت‌هایی که
رفتار انتخاباتی متفاوتی دارن در انتخابات مختلف در نقطه بهتری وایساده. آقای معماریان، هم نظرسنجی‌ها هم به طبع اون خود کارزارها روی اقشار مختلف جامعه هم تمرکز ویژه‌ای دارن، چه از بحث جنسیت، چه از بحث سن، چه طبقه اجتماعی. الان نظرسنجی‌ها به ما چه نشون میدن؟ چه طیفی بیشتر دارن به آقای ترامپ تمایل نشون میدن، چه طیفی دارن بیشتر به آقای بایدن اقبال نشون میدن؟ وقتی ما وارد سال 2020 شدیم، آقای ترامپ از نظر اقتصادی رقم‌های خیلی خوبی داشته و از نظر بیکاری، بازار سهام، همه چی نشون میداد که امسال سالی هستش که آقای ترامپ قرار هستش که مسئله اقتصاد رو مسئله اول خودش قرار بده و در انتخابات بهش کمک زیادی خواهد کرد. ولی وقتی که همه‌گیری کرونا اتفاق افتاد، همه چی عوض شد، ورق برگشت و بیکاری خیلی زیاد شد. همونطور که شما می‌دونید مثلا 40 میلیون نفر درخواست بیکاری کردن، بیمه بیکاری کردن و همچنان کشور داره با این مسئله دست و پنجه نرم میکنه. بیشتر از 140,000 نفر جونش از دست دادن و 4 میلیون نفر مبتلا شدن. بنابراین کاملا از این جهت اون نقطه قوت خودشون رو از دست دادن. در ایالت‌های مثل ویسکانسین، میشیگان و پنسیلوانیا که مثلا اینا ایالت‌های صنعتی هستن، کشاورزی هستن، به طور سنتی قسمت غیر شهری گسترده‌ای دارن و به هر حال براشون اقتصاد مسئله مهمی هست. این به هر حال برای آقای ترامپ هزینه خواهد داشت، به خاطر همین است عدد عوض شده در این ایالت‌ها و آقای بایدن بیشتر اقبال دارن. در ایالت‌های مثل تگزاس که مثلا هیچ وقت رو نقشه نبود، از دهه 70 تا حالا هیچ وقت به دموکرات‌ها رأی نداده، مسئله دیگه‌ای وجود داره. در اونجا به خاطر روندهای مهاجرتی که در طی چند سال گذشته بوده، تعداد دموکرات‌ها بیشتر داره میشه و داره ایالت به سمت جمهوری‌خواها، داره به سمت دموکرات‌ها تمایل پیدا کنه. بنابراین ایالتی که اساساً توی نقشه انتخابات نبود و 29 تا نماینده خواهد داشت در انتخابات، الان در نقشه انتخاباتی ظاهر شده و آقای بایدن یه خورده از آقای ترامپ بالاتر است. بعد دید که آیا واقعا این همینجوری باقی خواهد موند، یک تگزاس برمیگرده به سمت جمهوری‌خواه. از نظر نژادی، خب به هر حال مسئله نژادی، مسئله وضعیت سیاه‌پوستان در آمریکا مسئله خیلی مهمی است که در چند ایالت موضوع سیاه‌پوستان خیلی مهم است، مثل کارولینای شمالی و کارولینای جنوبی و چند ایالت دیگه. بنابراین با توجه به نحوه برخورد آقای ترامپ با تجمعاتی در خصوص جورج فلوید اینا بودش، به هر حال آقای ترامپ، آقای بایدن از این جهت بین سیاه‌پوستان آمریکا اقبال بیشتری داره. این تا الان هستش 100 روز قبل از انتخابات ریاست جمهوری. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از نیویورک در ایالات متحده، با ما در مورد مسائل داخلی حرف زدیم، ولی سیاست خارجی همیشه بحثی داغ در انتخابات آمریکاست. یه نگاهی بکنیم ببینیم ترامپ و بایدن چه تفاوت‌ها و البته چه شباهت‌هایی در سیاست خارجی دارن. با ایران شروع کنیم که برای همه ما مهمه. عمده مشکل آمریکا با ایران برجام، برنامه موشکی و سیاست خارجیشه. ترامپ که با شرایط فعلی به برجام برنمیگرده. بایدن اما میگه اگر ایران به تعهدات برجام عمل کنه، آمریکا هم دوباره بهش برمیگرده. بایدن مشخصاً گفته مخالف تغییر رژیم در ایرانه. ترامپ هم البته اگه یادتون باشه قبلا گفته بود دنبال تغییر رژیم نیست، اما فشار حداکثری رو ادامه میده. بایدن میگه ممنوعیت‌های مهاجرتی رو که ترامپ برای ورود به آمریکا گذاشته برمی‌داره. بریم سراغ بحث داغ چین. ترامپ به امید بازگرداندن شغل‌ها به آمریکا و مقابله با چین از چماق تعرفه استفاده میکنه و البته یه توافقنامه تجاری هم با چین امضا کرده. جنگ تجاری به هر حال همچنان ادامه داره. بایدن تازه گفته ترامپ خیلی لیلی به لالای رهبر چین میذاره و باید با چین محکم‌تر از اینها هم برخورد بشه. با این حال بایدن گفته تعرفه‌های کشاورزی رو که ترامپ گذاشته برمی‌داره و در مورد نقض قوانین حقوق معنوی با چین برخورد سخت‌تری میکنه. ترامپ از حضور عربستان سعودی توی یمن دفاع میکنه، اما بایدن میخواد به این موضوع خاتمه بده. بریم سراغ اسرائیل. طرح صلح ترامپ به نتانیاهو اجازه داده که بخشای دیگر از خاک فلسطین از جمله بخشی از کرانه باختری رو بچسبونه به اسرائیل، طرحی که فلسطینی‌ها توش اصلاً شرکت داده نشدن. از اون طرف سخنگوی کمپین بایدن گفته با هر اقدام یک طرفه که مذاکرات صلح بین فلسطین و اسرائیل رو خدشه‌دار کنه موافق نیست. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی، و مرتضی انواری، تحلیلگر مسائل بین‌المللی از ویرجینیا با ما هستن. با آقای آرش آرامش شروع بکنیم. آقای آرامش، بحث متفاوتی رو دیدیم. به نظر شما بزرگترین چالشی که الان در این 100 روز پیش روبروی آقای ترامپ و آقای بایدن هست چه هست و کدومشون شانس بیشتری خواهد؟ کرونا. بزرگترین مشکلی که الان هست در نظر سنجا که نگاه می‌کنید، هنوز آقای ترامپ 54% از لحاظ به قول معروف هندل کردن ایشون از لحاظ اقتصادی جلو هستن، یعنی 54 به 40 خورده آقای
بایدن. اما مسئله کرونا هست، مردم به خاطر جانشون نگرانن. اون چالش هایی که بوده رو آقای ترامپ در کاخ سفید خوب به قول معروف مدیریت نکرده. الان بعد از اخراج براد پاسکیل، کسی بودی که مدیر کمپین انتخاباتی آقای ترامپ بوده، ایشون اومدن برگشتن، حرفای قبلی رو عوض کردن. دیگه کرونا با یک معجزه حل نخواهد شد. یک مسئله اصلی است. مسئله دوم مسئله اعتماد به رئیس جمهور، رفتارش هست. شما نگاه میکنید در مسائل نژادی یک دفعه اصلا این مسائل آماری کن فیکون شده. 63% مردم در ایالات متحده اعتقاد دارن به اینکه ایشون مسائل نژادی رو خوب مدیریت نکرده. در مجموع الان دیگه آقای ترامپ سال 2016 نیست، یک شخصی است تازه و خانم کلینتونی که با نمرات بسیار منفی اعتقادات مردم به ایشون، یک رئیس جمهوری که کارنامه‌ای داره، یک روندی داره، حسابش رو پس داده. و آقای بایدن هم است که در زمان معاون ریاست جمهوری فردی بوده و متعادل. به خاطر همین اعتقادات یعنی عملاً اون آماری که ما الان داریم می‌بینیم با آمار 2016 یک فرق مهمی داره. ایشون دیگه یک شخص بدون پرونده و بدون حساب و کتاب نیست، رئیس جمهوری بودی که حساب پس داده. و نکته آخر، هر رئیس جمهوری که دوره دوم می‌خواست انتخاب بشه و در ماه جولای اینقدر عقب بوده، آقای مثلا یا جلو بوده، اون برده یا باخته. نمونه سال 2012 آقای اوباما در ماه جولای از رامنی جلو بود، برد. سال 96 آقای کلینتون از آقای دول جلو بود، برد. سال 2000 و 2004 آقای بوش از کری جلو بود، برد. اما سال 1992 بوش پدر از آقای کلینتون عقب بود و باخت. این تعرفه خیلی مهمی است. و ترامپ هم هیچ کدوم از این رئیس جمهورها نیست. میدونیم که شگفتی‌های زیادی آفریده. آقای انواری، یکی از بحثایی که آقای آرامش مطرح کرد همین بحث کرونا هست. یه نتیجه ثانویه هم کرونا داره و اون ضربه زدن به اقتصاد آمریکاست که دوست و دشمن تایید می‌کردن. دولت آقای ترامپ دستاوردهای زیادی در زمینه اقتصادی داشت. فکر می‌کنید چقدر این کرونا میتونه پاشنه آشیل آقای ترامپ بشه؟ با درود به شما و آقای آرامش. من فکر میکنم مسئله کرونا چون یک مسئله آمریکا تنها نیست، به نظر رای دهندگان آگاه آمریکا در اکویژن نهایی به اصطلاح تقلیل پیدا میکنه و مسائل اقتصادی مجدداً در رأس مسائل قرار میگیره. مسئله ملی‌گرایی و جهان شمولی که با اعتصابات و به اصطلاح تظاهراتی که در آمریکا انجام میشد و حرکت اونها به سمت چپ یک مقدار مسئله رو به اصطلاح سیاسی و ایدئولوژی کرده. از این نظر من فکر میکنم جزء کسانی که شما اسم بردین به اونهایی که خاموش و خجل و غایب رأی نمیدن، یک گروه‌هایی هستن که از طرف برنده اعتماد بیش از حد دارن که برنده میشن و نمیان رأی بدن. و دیگری این که عدم اعتماد به میدیا در آمریکا به خصوص بین کانسرواتیو ها خیلی زیاد شده و ما میبینیم حتی یک عده از بیزینس های آمریکا توانستن در این دوران کرونا به راحتی خود مانور اقتصادی خودشون رو بدن و خودشون نجات پیدا بکنن. این هم یکی از کارنامه‌های خوب آقای ترامپ که اقتصاد رو به صورت بسیار خوب داشت منیج میکرد. کرونا زد، همه کشورها ضرر کردن. ضرری که آمریکا میکنه نسبتاً قابل درکه و به علت مسافرت زیاد و رفت و آمد زیاد مسلم آمریکا ضرر بزرگتری در کرونا دید. ولی نهایتاً اگر با توجه به اینکه واکسن پیدا بشه یا چند خبر خوب راجع به کرونا و یه دورنمایی این که بالاخره کی جریان نرمال میشه و یا نه یک تعریفی از آینده‌ای که دیگه نرمال نمیشه، به جایی که مردم جمع بشن دور هم یه کاری دیگه میکنن، اونها امکان داره تمام جریان عوض کنه. جالبه بهتون برمیگردم، جالبه به این بحث واکسن اشاره کرد. اتفاقا مقاله‌ای بود در پلیتیکو خود شما هم برای من فرستادید که این احتمال وجود داره که در همین ماه اکتبر، سورپرایز اکتبر، واکسنش بیاد و آقای ترامپ سوار بر این موج بشه. حالا بحث کرونا رو بذاریم کنار. یکی از دلایلی که میگن خانم کلینتون توفیق نداشت در 2016 این بود که میگفتن بخشی از ساختار سیاسی واشنگتن دی سی است. آقای بایدن هم همون دردسرها رو به نظر داره، نداره؟ ببینید، من ترجیح میدم سوار هواپیمایی بشم که خلبان پروازش بکنه، نه کسی از پشت که اومده از مسافرین نشسته. یکم. دوم، نداشتن کسی با تجربه و با بینش سیاسی که حتی در خود حزب جمهوری خواه هم جای نداشته، الان ضربات سنگینی زده نه فقط به اقتصاد ایالات متحده بلکه به
اون نگاه و پرتویی که ما با متحدینمون داشتیم. بزرگترین هدیه به چین و روسیه این هستش که ما با متحدین دعوا بکنیم. اون اعتمادی که کره جنوبی، اون اعتمادی که عرض کنم به حضور شما ژاپن به ایالات متحده داشتن الان کمتر شده. ولی برگردیم سر مسئله کرونا خیلی سریع. یکم ببینید درسته که کرونا ممکنه بهتر بشه، بدتر بشه، اما الان ما از لحاظ تلفات کرونا نه فقط اعداد ارقام بلکه به صورت درصدی سومین وخیم‌ترین اوضاع در دنیا داریم. درسته که یک مسئله جهانی هست، ولی ایالات متحده ابرقدرت مسلط علمی، صنعتی، نظامی، پزشکی، سیاسی و اقتصادی دنیا وضعش در حد برزیل هست، وضعش در حد کشورهای هنوز توسعه نیافته است. یکم. دوم، ما در جنگ ویتنام 53,000 نفر کشته داریم، الان 160,000 نفر در ایالات متحده مردن و موقعی که رئیس جمهوری متاسفانه حتی نمیاد الگو بشه یک ماسک بزنه و الان ماسک رو میزنه. چرا؟ چون در انتخابات عقبه این خیلی شگفتی و به قول معروف شبهه ایجاد میکنه. ممنونم از شما آقای آرش آرامش. متاسفانه چون فرصت برنامه کم هست دیگه نمیرسیم با آقای انواری. فقط خیلی کوتاه بگم که میگن اگر آمریکا عطسه کنه جهان سرما میخوره. انتخابات آمریکا هم نه فقط برای آمریکایی‌ها که برای همه مردم جهان اهمیت زیادی داره. برای ایرانیان به خصوص بحث‌های مهمی مثل برجام، محدودیت‌های مهاجرتی و حتی تغییر رژیم به شکلی بین انتخابات گره خورده. میدونم که خیلیاتون با اشتیاق این انتخابات رو دنبال می‌کنید. در طول 100 روز آینده در این برنامه و در کل ایران اینترنشنال برنامه‌های ویژه خواهیم داشت. از جمله امشب ساعت 11 برنامه ویژه دیگری خواهد بود با همکارم پریسا صادقی. تا فردا بدرود.